نوارهای ترغیباتی از آن شهادت میدهند که اثنای انتخاب عطر نه بوی بلکه احساس معین کننده است که بیشتر به مود ربط دارد و این مود را چند شخصی برگزیده انتخاب میکنند. شاید 700 نفری برگزیده به 7 میلیارد باقی مانده بوی پسندیده مقرر نمایند. اناهیدا مکانیک عطار و پایه‌گذار شرکت ایوری هیومن است که در اساس ذهن صنعی برای هر مشتری عطر ویژه تهیه میکند. ما امکان میدهیم که هر مشتری بر اساس احساسش به خود عطر ترتیب بدهد. اما سوال این است که آیا در نهایت امر مشتری از این عطر قناعتمند خواهد بود؟ اصلا تهیه عطر ویژه بعد پاسخ مشتری به سوالهای ذهنی صنعی آغاز یافته، سپس جهاز به نام الگوریتمیک پرفیومری 3 نمود عطر را پیشکش میکند. ما از مشتریان درخواست میکنیم که نظر خود را بگویند. آیا عطر پسند آمد یا نه؟ بر پایه جواب ها ما هم می آموزیم و هم خلاصه میکنیم که کدام از فرموله ها مورد پسند مشتریان بوده پیش بینی درست دارد. همچنان مشتری با استفاده از ضمیمه در تلفن هوشمند می تواند بوی برایش بهتری را انتخاب کند. با فکرم قسمت انتخاب عطر جالب است. آدم انتخاب میکند و میبیند که نتیجهش چیست. به مانند شرکت ایوری هیومن چندین مؤسسه دیگر هم فناوری‌های معاصر را به صنعت تولید عطر وارد کردند. شرکت نینو پرفیومز عطر هوشمند به بازار برآورده است که در یک ظرف چند نمود عطر را جای داده امکان میدهد که مشتری کمش 100 نوع مختلف بوی را انتخاب کند.